به نظر من هر کسی میتونه نویسنده باشه. فقط باید نقطه تمرینی که برای شروع نویسندگی میخوام بهت بگم رو یاد بگیری. پس با من همراه باش. سلام، اسم من نگینه. اینجا نویسندگی خلاقه. خیلی خوش اومدین به یک اپیزود جدید. همونطور که اول اپیزود گفتم، امروز میخوایم یه سری مهارت‌های عجیب غریب و خنده‌دار و حتی فلسفی یاد بگیریم برای اینکه بتونیم مسیر نویسندگی خوبی داشته باشیم و نویسندگیمون رو تقویت بکنیم. با بخش اول شروع میکنم. بخش اول در مورد اینه که یه چشم‌خوره‌ای به تیترهای خبری بریم. یعنی چی؟ یعنی که وقتی یه خبری رو میخونیم، مثلا فرض کنیم که همین الان شبکه خبر داره میگه که یک سری سیاست‌های جدید میخوان اعمال بکنن در محیط زیست که آلودگی هوا رو کاهش میده. خب این خبر خوبیه، مگه نه؟ ولی شما میتونین یک نگاه انتقادی داشته باشین به این تیتر خبری. مثلا فکر کنین که خب آیا واقعا قابل اجرا هست؟ چه هزینه‌ای باید بابتش بدن؟ آیا واقعا نتیجه میده اگر اجراش بکنن؟ همین چیزها باعث میشه که شما علاوه بر این که تفکر انتقادیتون تقویت میشه، میتونین در واقع از دید نویسنده، یعنی نویسنده اون خبر یا کسی که حالا اگه مقاله‌ای هست، هر چیزی که هست تهیه کرده، شما بیاین دوباره اون تیتر خبری رو برای خودتون بازنویسی بکنین. تمام اون چیزهایی که مربوط به اون خبر هست رو شما بنویسین. مثل یه جور بازی میمونه. از این به بعد هر تیتر خبری که دیدین میتونه یک موضوعی باشه که بشینین راجبش بنویسین و بازم میگم این دید انتقادی شما رو تقویت میکنه. بخش دوم، وقتی که نظرتون عوض میشه. به آخرین باری که نظرتون راجب یک مسئله کاملا تغییر کرد و عوض شد فکر بکنید. مثلا ممکن بود شما فکر کنید که تکنولوژی یک ابزاریه که آدم‌ها رو از همدیگه دور میکنه، ولی توی دوران قرنطینه وقتی که بیماری کرونا همه‌گیر شده بود، دیدین که آدم‌ها توی اون شرایط اتفاقا به همدیگه خیلی نزدیک شدن و خب نظر آدم‌ها در مورد اینکه تکنولوژی باعث میشه از هم جدا بشن به طور کامل عوض شد. همینجا این میتونه یک نقطه عطفی باشه، یک در واقع گنجینه‌ای باشه از یک موضوعی برای نویسندگی که شما در موردش بنویسید. حالا من این مثال رو زدم، ولی میتونه تجربه شخصیتون باشه، میتونه از یه احساس عمیق بیاد، یک استدلال محکم، هر چیزی که باعث شده یک نظری شما داشتین و سپس اون تغییر کرده، همین رو میتونین در قالب یک نوشته بیارین، چون هم یک موضوع انسانی داره و هم خیلی آدما با هم راحت تر میتونن تعامل بکنن وقتی اینجور نوشته ها رو میخونن. بخش سوم، راهنمایی. متفاوت شهرتون باشین. یعنی چی؟ دقت کردین که آدمایی که تور لیدر هستن و توی سفر آدم‌ها رو راهنمایی میکنن یک نقشه‌ای دارن. شما میتونین راجع به اون نقشه، راجع به محلی که توش زندگی میکنین، منطقه، شهر یا کشوری که توش زندگی میکنین و هر جایی که نسبت بهش آشنایی دارین بنویسین. ولی نه مثلا اینکه بیاین حالا راجع به جاهای مهمش صحبت بکنین، راجع به کوچه پس کوچه هاش بگین. میتونین یکم طنزم باش قاطی بکنین. مثلا اگه دنبال قهوه خوبی هستی، برو تو این کوچه، تو این کافه، ولی اگه دنبال وای فای خوب هستی، از اونجا بیا بیرون. منظورم این که شما میتونین با خلاقیتتون راجع به جایی که زندگی میکنین و حالا تو ابعاد بزرگتر، نه خونه، کوچه، محله، منطقه و حالا داخل شهر، اون نقشه‌ای که ما همش تو سفر ازش استفاده میکنیم، اون سفر میتونه سفر نویسندگی شما باشه و میتونین راجع به این جور چیزا بنویسین و به نظر من خیلی میتونه جذاب باشه و آدم‌هایی هستن که به اینجور نوشته ها جذب بشن و بخونن. بخش چهارم، مستندسازی بکنین و بهش به عنوان یک سرگرمی جدید نگاه بکنین. نویسنده‌های خیلی بزرگ هم از چیزای روزمرهشون شروع کردن. مثلا شما تصور کنین که گیاه بونسای دارین توی خونتون یا حالا هر گیاهی.
از زمانی که شروع میکنین رسیدگی کنین به این گیاه، خاک براش میخرین، براش میریزین، آب بهش میدین، کجا میذارینش، گلدونش چه شکلیه و اولش چقدر بوده، حالا الان چقدر رشد کرده یا حتی اگر خراب شده، تمامی اینها به تنهایی میتونه یک داستان بشه و خب یه جورایی میشه گفت مستندسازی دیگه. یعنی شما دارین از یک چیزی که حالا سرگرمیتونه، یه چیزی که علاقتونه و توی خونتون جلوی چشمتون هست و براش کاری دارین میکنین، میتونین داستان بنویسین. بخش پنجم، نامه‌ای به خود گذشته‌تون. این بخش مورد علاقه خود منه. هر سنی که دارین، مثلا تصور کنین که جلوی خود 18 سالتون نشستین و اون جوان، حالا دیگه نوجوان که نیست، 18 سالگی، اون جوان چه احساسایی داره، چه رویاهایی داره، چه ظاهری داشته اون موقع، چه ترس‌هایی داشته، چی بهش میگین، چه تشویقی میکنین یا از چه چیزی سعی میکنین که اون رو دور بکنین و چه نصیحت هایی. حالا نصیحت خیلی کلمه خوبی نیست ولی خب چه چیزایی بهش میگین و اون شخص خودتونین، فقط توی سن کمتر، نه یه آدم دیگه. و این تمرین باعث میشه که شما به یه خودشناسی راجع به خودتون برسین، راجع به این که اون زمان تو چه جایگاهی بودین، چه مسیری رو طی کردین، الان تو چه زمانی هستین، تو چه جایگاهی هستین ببخشید، و چه چیزهایی رو تجربه کردین. همه اینا خودش میتونه به تنهایی یک موضوع نویسندگی، یک تمرین نویسندگی باشه و برای خودتون، یعنی حالا اصلا هیچ کس همونو نخونه، به داستان معروفی تبدیل نشه، چاپ نشه، ولی اگر علاقه دارین، این به لحاظ حتی روانشناسی هم میتونه خیلی کمک کننده باشه برای اینکه شما خودتون رو بهتر بشناسین و خلاقیتتون ببینین تو نویسندگی چقدر هست و به نظرم خیلی تمرین جذابیه، حتما امتحانش بکنید. بخش ششم، اتاق 101. حالا چرا بهش میگیم اتاق 101؟ این چیزی بوده که من طبق تحقیقاتی که کردم، چیزهایی که جمع کردم. نه. بخش ششم، اتاق 101. فرض کنین که شما از 100 تا چیز تو این دنیا بدتون میاد. ما میایم یه دونه دیگه هم میذاریم روش، اون رو به یک اتاق تبدیل میکنیم، اسمش رو میذاریم اتاق 101 و شما باید از چیزایی که خیلی منفورن و اصلا خوشتون نمیاد و براتون آزار دهنده از همه اینا رو بندازین تو اون اتاق. فرض کنین که میندازین تو اون اتاق، حالا بیاین راجعش بنویسین، راجع به اینکه از چه چیزایی بدتون میاد، چرا بدتون میاد، اونو مثلا میندازین تو این اتاق، نمیندازین تو این اتاق. و به نظر من خیلی میتونه یک طنزی داشته باشه، حتی میتونه یک نقد اجتماعی باشه اگر شما توی جامعه از یه چیزی خوشتون نمیاد و هر چیزی میتونه باشه، مثلا آدمای سیگاری، پشه، نمیدونم، هر چیزی. خیلی از آدما هستن مثلا از شب مثلا خوششون نمیاد، از گل و گیاه، از راجع به هر چیزی میتونه باشه و واقعا به نظر من 100 تا رو هر کسی میتونه بگه. ولی من گفتم اسم این اتاق میذاریم 101. یاده چیز افتادم، کارتون 101 سگ خالدار افتادم. و آره، میتونین راجع به چیزایی که خوشتون نمیادم بنویسین و اینم به نظر من خیلی جذابه. بخش هفتم اسمش در ستایش اعتیاده. حالا اعتیاد نه به اون معنای بدو یا اون رفتار پرخطر، مثلا مثل اعتیاد به حالا مواد مخدر، سیگار، اینا نه. مثلا اعتیاد به شکلات، اعتیاد به قهوه، اعتیاد به بازی، حالا اعتیادایی که هر کسی تو زندگیش داره و در صدد اینه تلاش میکنه که اونا رو کسی هم نفهمه و بر خودش مخفی بمونه. هممون بالاخره یه چیزایی مربوط به اعتیادای این شکلی داریم تو زندگیمون و این هم حتی میتونه یک موضوع نویسندگی باشه. میتونین طنز و قاطیش بکنین، خلاقیتتون رو راجبش ببرین بالا و در موردش بنویسین که مثلا به چه چیزی اعتیاد دارین، چرا اعتیاد دارین، از کجا شروع شده، دوست دارین این اعتیاد رو بذارین کنار یا نه، چه لذتی بهتون میده. راجب همه ابعادش میتونین بنویسین. من خودم اگه باشم راجب اعتیاد به قهوه مینویسم. بخش هشتم، جرقه از یک نقل قول. شما بعضی وقتا ممکنه که یک جمله
معروف یا حالا حتی کلیشه‌ای یا یک نقل قول از یک آدم معروف بشنوین یا بخونین، بعد یهو یه جرقه تو ذهنتون میخوره که مثلا این جمله میتونه خودش یه کتاب بشه. مثلا انیشتین یه جمله معروف داره، میگه که زندگی مثل دوچرخه سواری میمونه و برای حفظ تعادل باید در حرکت باشی. حالا البته اگه جمله‌شو اشتباه نگفته باشم ولی فکر کنم همچین چیزیه. و خب ببینین شما چجوری از این جمله تفسیر میکنین و در موردش چیا میتونین بنویسین. اینم به نظر من یک تمرین خیلی جذابه، مورد علاقه منم هست و من خودم همیشه جرقه های ایده های در واقع نویسندگی برام از اینجور جمله ها میخورده و همیشه به این فکر میکردم که خب اگه قرار باشه یک کتاب بنویسم، مثلا دوست دارم که موضوعش یا مثلا تایتل روی جلد کتاب من مثلا اسم مفهومی باشه، مثل همچین جملاتی. ولی این به تنهایی میتونه دیدگاه شما مثلا نسبت به زندگی رو نشون بده به خودتون و در موردش بنویسین. بخش نهم، تجربه شخصی به علاوه پژوهش علمی. یعنی چی؟ یه مثال براتون میزنم. اضطراب یک در واقع مقوله‌ایه توی در واقع علم روانشناسی که یک توضیحی داره، یک تعریفی داره و در موردش کلی مقاله نوشته شده و پژوهش‌های علمی راجبش شده. این به کنار، بیایم تو زندگی خودمون. ما همه آدما کم و بیش توی یک سری موقعیت‌ها توی سنین مختلف با اضطراب درگیر بودیم و هستیم و حتی خواهیم بود. و این یه چیزیه که هر کسی تجربهش کرده و یک تجربه شخصی راجبش داره. حالا از اون برم گفتم که اضطراب یک در واقع مقوله‌ایه که راجبش به صورت علمی تحقیق شده. شما میتونین تجربه شخصی خودتون از همچین در واقع احساسی، از همچین چیزی رو بیاین با پژوهش‌های علمی با همدیگه ترکیب بکنین. مثلا حالا من مثال اضطراب رو زدم، به ذهنم رسید، هر چیزی میتونه باشه. اگر خدایی نکرده مثلا افسردگی رو تو زندگیتون تجربه کردین، هر چیزی میتونین برین راجبش مقاله علمی بخونین، یه مقاله انتخاب کنین بخونین، بعد حالا تجربه شخصیتون رو بنویسین، بعد این دوتا رو با هم دیگه ترکیب بکنین. اینجوری هم یک نوشته‌ای نوشتین که اعتبار داره چون بیسش یه چیز علمی، یک تحقیق بوده، همین که یک تجربه شخصیه و آدما خیلی راحت میتونن با نوشته‌تون همدلی بکنن. بخش آخر، کاوش در قلب نوشتن. این قسمت آخر شاید همون بخش فلسفی اول اپیزوده که بهتون گفتم. از خودتون بپرسین که چرا اصلا می-نویسین؟ برای فرار از چیزی دارین می-نویسین؟ برای ارتباط گرفتن با چیزی دارین می-نویسین؟ یک علاقه دیرینه است یا هر چیزی میتونه باشه. چون نوشتن فقط خلق کلمات و جملات نیست، بلکه یک سفر درونیه. همونطور که گفتم شما اگه راجع به یک گلدون توی خونتون بنویسین یا راجع به یک موضوع مثلا یک نقل قول معروف بنویسین، راجع به هر چیزی که حالا من تو این اپیزود بهش اشاره کردم بنویسین، در نهایت شما دارین به یه سفری میرین، یک چیزایی رو بهش بیشتر توجه میکنین، خلاقیتتون رشد میکنه و خیلی از در واقع دیدگاه‌های انتقادگرانتون، طنزتون، تمام اینا تقویت میشه و باهاش آشنا میشین. پس به نویسندگی به این دید نگاه بکنین که براتون مثل یک مسیری میمونه که میخواین طی کنین. حالا میگم چه اون نوشته چاپ بشه، چه نشه، چه کسی بخونه، چه نخونه. اگر علاقه‌مند هستین به این زمینه و نویسنده هم هستین، حتی به این دید بهش نگاه بکنین و مطمئنم که خیلی کارهای باحالی میتونین بکنین با این 9 تا 10 تا نکته‌ای که من بهتون گفتم. خیلی یعنی منظورم چیزای باحالی میتونین بنویسین. اگر نوشتین و از این تکنیک‌ها استفاده کردین، بر ما کامنت بذارین. من همه کامنتاتون رو میخونم. ما رو سابسکرایب بکنین و دوستتون دارم. تا اپیزود بعدی، خدافظ.